سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدین در برنامه ازمه و ما امروز روز آخر مثلا ما بخیر یک کل چیزا رو جمع کردم، منظم کردم، خانهش رو دوباره پس پاک کردم و حالی بخیر موریم بخیر طرف خانه دیگه، یعنی کل جای پاک صاف منظم کردم، اتاقا رو تشنا و کل جایش رو فعلا دیگه مرافی بخیر. چیز اینی خانه که از کلگیشی ده کراییسته که هر کس ده اینجا اورلاب میه خانه کرا میگیره میشینه و تا هر وقتی که اورلابش پرشت یک روز دو روز و یک ماه کلی خانه که است کراییسته. همینجا کلی میه حتما کدام جای دیگه بود تو ندیدی. این کل خانه کسی کرایه است. غشگوار سیده اونجا زیاد جای دلواز، جای بسیار دلچسب و خوبش بود. اولادام زیاد خوش بود دیگه. مو 3 روز اورلاب دیدی، 3 روز بخیر پرشت. امروز روز سوم است که باید بخیر ساعت 10 بجه کلیر دش پس بیتی و بوشیم بخیر. حال دیگه پدر اولادامو برای کلیر ده تسلیم میکنه. اینجا چیش است؟ اینجا ریسپشن چی بیسا که اونجا گپ میزنه، خانه رو میگیره پس تسلیم میکنه. هپی میل نیست KFC. یا سلام دوستای عزیز، اولادا گوش شد دیگه درخواست اولادا در KFC مادن و امیدم چی میخوری بچه؟ زیاد خوش داری؟ چی هست؟ گوشت مرغ سخاری؟ خدا چکلای بیست. پدر اولادا میتر خسته شده از دستی کشتو پیساش هم خلاص شده، جیبش هم خالی شده. محمدم های چی میخوری بچه؟ این لیبلینگس سنی محمدم است. درخواست محمدم schnell Gesundheit Ahmad Gesundheit Ahmad
سلام دوستای عزیز، ما بخیر خانه مادیم، خانه رسیم و اولادا یگان دارن تحفه گرفتیم. عالی اولادا شلسته که تیز تحفه من باز که دیگه ما هم بخیر تحفه شدش دادی، زیاد خوش شده. محمد امید آرمان تحفه شو خوش شما؟ محمد کمک پس محمد تحفه خوش تماد؟ و عالی تحفه امید باز میکنه بخیر. چیز گفتی باشه در فارسی هم بگی. فارسی احمد هم کوشش میکنه که پدر کمک شده که چی یعنی زودتر خلاص شده. اولادا زیاد خوش کرده توفای خورده دیگه، زیاد خوش شدن دیگه. زیاد پیشتر یک چند دقیقه پیشتر از مای پدر تشکری میکرد که توفی از دلش گرفته شده. یعنی که یا خدا قربان دستایت شم، دستایت اوگان نشو. نفسی مادر کوشش میکنه که استاد کنم و نمیتونم. احمد خب دوستای عزیزی هم توفی آرمانده هسته و حالی نوبتی توفی آرمانده هسته که بخیر پدرش واس کنه جور کنه و دم آرمانده بیته بخیر. آرمان احمد آرمان was machst du? Tag. Poppets. Ahmad. بگیره خیلی سرشی. نه من مکان بیفتم. خب روشن که داخت آورد اینی نه اینی ساوسه نه ساو اینی نه اینی رو داخت اینا رو گونده کن تاره نه ساو اینی سیسوده اینی کس فرن رسته تو بیدن دوره اینا رو کلی ساو اینی کلی
Strub mora ini. چیز خوب شیست درمان؟ اله؟ Voornaar drukken, kom niet naar voornaar, gangs. Gang eenmaal nog? Ja, jetzt. Siehst du doch meine Ohren, was sind denn?